همکارم حسین باستانی که مسائل ایران رو دنبال میکنه الان در استودیو با منه. حسین، بارها صحبت رفتن مهدی هاشمی به تهران مطرح بوده. اهمیت زمانیش چیه که الان او داره به ایران میره؟ واقعیت اینه که ممکنه که یه روند عادی اتفاق افتاده باشه که ما حالا از جزئیاتش خبر نداریم، اما در ارتباط با خبر رفتن مهدی هاشمی به ایران یک چیزی رو نباید فراموش کرد. مدتیه که همونطور که اشاره شد صحبت‌های مختلفی در این زمینه‌ای که آیا او میرود یا نمیرود در جریان بوده، اتهامات مختلفی علیش مطرح شده. اتفاقی که امروز احتمالاً داره میفته، اگر که واقعاً بیفته، یک تفاوت مهم داره که در تحلیل این داستان به نظر میاد که نباید فراموشش کرد. برای اولین باره که ابتکار عمل افتاده دست خانواده هاشمی. یعنی تا حالا اینجوری بوده که عده میگفتن این اتهاماتی داره و چرا نمیاد، حتما مشکلی داره که نمیاد. هاشمی داره اینطوری که میگفتن در سایت هاشون داره رایزنی میکنه به اتهامات رسیدگی نشه، یه عده این خبرها رو تکذیب میکردن، یه عده تایید میکردن. اما الان اینجوری که او داره برمیگرده ایران و حالا اتهاماتی که مطرح شده الان باید به صورت قضایی پیگیری بشه. این اتهامات چی هست؟ اصلا میدونیم دقیقاً چی مطرح هست در مورد؟ واقعیت اینه که مجموعه وسیعی از اتهامات هست، از اتهامات مالی، از اتهامات سیاسی، اقتصادی، همه اینها. ولی اون نکته مهم در این اتهامات و اون چیزی که تعیین کننده خواهد بود، نقشی بود که در رسانه‌های به هر حال مدافع رهبر جمهوری اسلامی ایران نسبت داده میشد به او در ارتباط با جنبش سبز. یعنی گفته میشد که اعتراضات انتخاباتی بعد از انتخابات ریاست جمهوری دهم، او یعنی مهدی هاشمی نقش داشته در اونها، رفته خارج از کشور هماهنگی بکنه، هم در ارتباط با آنچه در داخل ایران داره اتفاق میفته و هم در ارتباط با دولت‌های خارجی. اینها اتهاماتی بودی که مطرح می‌شده. الان مثلا اگر در دادگاه هزار اتهام مالی هم مورد بحث قرار بگیره، ولی این اون تیکه کلیدی است که الان باید بتونن تو دادگاه اثباتش کنن. البته ممکنه بکنن، ممکنه نکنن، ما نمیدونیم. ولی واقعیت اینه که تجربه ثابت کرده حتی زندانیان بی‌دفاع، مثلا روزنامه‌نگارانی که بعد از انتخابات دستگیر شدن، اتهامات امنیتی که علیه اینا وارد شد در بعد تبلیغاتی و وسیع، در دادگاه نتونستن اون اتهامات رو به لحاظ قضایی اثبات کنن. این مثال رو در مورد خیلی از فعالین سیاسی مطبوعاتی میشه زد. در مورد یک نفر که به هر حال جزء یک خانواده حکومتی هست و یک خانواده مهم حکومتی هست، احتمالاً این چالش جدی‌تر خواهد بود برای دستگاه قضایی. ورود او به تهران همزمان شده با بازداشت، در واقع بازداشت که نمیشه گفت، فائزه هاشمی اجرای حکمش آغاز شده، اون هم بدون خبر قبلی، ناگهانی. میشه این دوتا رو به نوعی به هم وصل کرد، ربط داد؟ یه عده از این زاویه بهش نگاه کردن که شاید چون اون قرار بوده بیاد و نیومد دیروز، این یک هشداری بوده که شوخی نداریم و تو باید بیایی. ولی تحلیل دیگری که وجود داره و یک مقدار گسترده‌تر هست اینه که از ابتدا که صحبت برگشتن مهدی هاشمی جدی شد، یا اینکه به نظرم میومد که داره جدی میشه، در اون طرف ما شاهد واکنش‌هایی بودیم که یک مقدار به نظر می‌آمد که شاید ترجیح میدن اون نیاد. از اظهارات مقام‌هایی که میگفتن اگه بیاد دستگیر میشه، تا اعلام تجمع مثلا یک سری از دانشجویان بسیجی و اینها که خب به هر حال این تصور رو میداد که شاید ممکنه برخورد سفت و سختی صورت بگیره، تا اظهارات یک مقام محافظه‌کار که میگفت خب افرادی احساس تکلیف نکنن و یک کارهای تندی در ارتباط با انجام بدن، دستگاه قضایی رسیدگی میکنه، که انگار این پیام تلویحی رو داشت که خب اگه بیاد ممکنه اتفاق تندی هم واسش بیفته خارج از سیستم قضایی. و دستگیری فائزه هاشمی، این تحلیل هم وجود داشته که شاید به هر حال یه عده چون این چالش قضایی رو میدونستن جدیه، ترجیح میدادن که اساسا نیاد. میدونیم که به هر حال موقعیت آقای هاشمی با 3 سال پیش خیلی فرق کرده، اما به هر حال اون هنوز رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام ایران هست. یک دخترش الان زندان است، ممکن است پسرش رو هم به شدت باش برخورد بکنن. چه تاثیر تو موقعیت او میگذاره؟ ببینید، واقعیت این هستش که هاشمی رفسنجانی البته وقتی که به خاطر خانواده‌اش درگیر میشه، طبیعتا نوع چانه‌زنی‌هاش فرق میکنه. یعنی یک وقت از اون چانه‌زنی میکنه در خصوص مثلا نحوه برگزاری انتخابات، اونجوری که مایل هست که نقش آفرینی کنه یا اینطور جلوه بده که در فضای سیاسی داره نقش آفرینی میکنه. یه وقت سطح چانه‌زنیش میشه مثلا زندان بچه‌ش یا اینکه ملاقات بدن یا ندن، اون وقت یک ماجرای دیگری میشه. طبیعتا در مهار و کمک خواهد کرد. اما یک واقعیت هم قابل انکار نیست که تا این لحظه برگشتن او یک مقدار ابتکار عمل رو به دست هاشمی رفسنجانی داده. او که میگفته باید همه چی قانونی باشه در چارچوب دستگاه‌های نظام جمهوری اسلامی، متهم بوده به اینکه در خصوص بچه خودش داره سعی میکنه این قانون اعمال نشه. الان خب اون طرف هستش که دیگه باید بازی کنه. ولی به طور کلی این مسئله هم قابل انکار نیست که
وقتی که 2 نفر از فرزندان او زندانی بشن، ممکنه از نظر افکار عمومی، حداقل اونهایی که منتقد حکومت ایران هستن، من حیث مجموع برای هاشمی رفسنجانی خیلی بد تموم نشه، اگرچه نتیجه دادگاه و رسیدگی‌های بعدی در ادامه این داستان خب طبیعتا نقش تعیین کننده خواهد داشت. متشکرم. حسین باستانی همکارم در استودیو با ما.